نیه خواستم اینو من به مال نیستم نه رای سر کن اگر شما بترین با ما بیاین خیلی پویا بود استنادم که بیفی شما بیا بریم دیگه خاطر همش هم شیرین میشه سلام خلاص سلامتی چی کنید؟ سلامت شما همه شما رو مزامتون میابون بپر دست در نکنه زیاد مزامتون میابون بچه مزام زنگ زن واقعا ایدی جواب نیه خواستم اینو من به مال نیستم نه رای سر کن نونی کور را سر کن؟ نه کن داره زنجش بزن بینر کن جواب نیه شما رو ساب کارش چه نوری؟ نه فهمده دینو دیفهم برای سر کاره چه ما پرسیم نچه من والا شماره بهش ندارم نه شماره وقتی توی ترین شماره دستتون در نکنه ممنون کار نوری؟ خب بیان بشین دستتون در نکنه ممنون تشکر سلام حالا ما ایران کنه کردن ولی زنگ زمینه گوشه جواب دیانه ولی اگه اومد بگو بامدادی اومدم دست در نکنه با اجازه خدا قصد عمل خش وکیل خیلی زنگم ایزه گفت سی خاطر که سری دل بازداشت کنه نیاز به شهادتتون داره و اگر شما بترین با ما بیاین خیلی پویا بود امروز سر کار منم خب دوباره ایران اول کنم باز بیکاری بود یه کاری هم خب اون روز از گل جستم ده شما که با هم تماس نگیرین گم شاید دوست نشه برسه رو کار دقیقا رو کار دائمیه یه فصلیه او کار دائمیه هر وقت پستین ترین برن سر کار الان نه خودتون ما خود شرمنده نیه ایدونم شما دستتون خالیه ایدونم میترین ولی شرمنده ما هم به خدا مجبورم مجبور نبیم میام اگه بترین بیاین
با برن که وکی شهادت بدیم زی برگردم یارم تو سر کار ده یکن تا خون با اوستاکارتون صحبت کنم الان تو روزم میام ولی خیلی تنسان بخواهش بکنم بس بگو بیان برم ماشین تو الان تا دیم باش وقت مزام کار کنه سرمنده بخواه اگه مجبور نبیم مثلا میام یا آقای خالگیر 3 ساعت برامو برای زی آرمش من مزیشونه باید کار کنی خب زی بخدا زی آرمش اگر گیر نبیم مثلا میام تو خواهد کنم حالا دیتوی که من بخاطر که هم دستتون در نکنه لطف که ممنون تشکر بزرگوارم دست دارم سختتون نیستی رو بگرم ما کار کنیم؟ کنم یه کار فعلا نه مجبورم کار کنم اینجا الان دائمی میرینیم یا؟ نه اینو کارم تو صرف یه روز دیگه؟ میرم سر کار یه روز میرم همینطور صرف دیگه بعضی موقع میرم سر کار هم که کار کنیم باش خیلی اصلا عرض کار کردن این کاری چیگی دارم سنه کار کنید چه میشه میگی ببین نیگم به یه آسون طرف باید بریم ببینی اصلا خود ببینی تری شرایط شده 3 شیفته خب بعد شوکار داره بعد از ظهر کار داره صبحی هم مثلا رستوران آرمی هفته به هفته چرخه بعد مقبا سازی 30 کارتون درست کنن 30 کف سولیل 30 مرغداریل بعد بستگی به خودتون داره و که بترین ببین چه کار کنید اگر مثلا استعدادشو داشته باشه و همه چیز زیاد بگیرید بترین مثلا تعمیر کنید مثلا ترین دوستا کارا بوید به فیروز قادی مثلا اگر نه مثلا ترین فقط کارتون بریزید داخل چشم و سولیه چشم دستگاه تا خودشون کنه بیا برم حالا اگه خواسته خودتون ترین ببینید دست داره نره باش صحبت میتون میانم سری دارم هر زمان نه شما که تماس با من نگیرید هم شاید نخواستید گفتم شاید فقط سون اومدید نمونمون بیا بریم طی وکیلینو فقط خواستی یه کاری سیم انجام ده و یا گفته بود یه کاری سید سراغ دارم نه والا ما از سیمی بیا من ده زنیزه اومدی تره نه ما از این شخصیت نارم اون وقتی مثلا بیام اونجا خود مثلا شما بیکار رو بیدی بعد جمع نشسته بیم هم یه آقای خالد درامه من میگوید که یه کارگری خیلی داخل کار کنن و اما اشوام قول شه کسی نه یا دوش از زنگ ده پده که یا ولی ما خواستم زنگ باش صحبت که تا برم کارش ببینم اومده هم کارش ببینم شما ده خبر و یکی نوری چه که شکایت که شما نه ما آشنای فامیل مونه نیم و شکایتش کنم ولی تست میشه یه چند بلا سراغ شجرای هم خبری بهش نمین اون خور هست آخرش پیدای بوم آخوری را آنتالیا
خوبی تعرض بجی کنه بقیه کارش نارم مثلا دنبال پروندهش نیرن شاید سلام علیکم. خوشین سلام. سلام. چه خبر؟ سلامتی؟ بنده خدا سر کارش بیده شما که تماس گرایی با همون با این واجبه شاهدتون که گفتیم. بله سلام. آورده صحبت کردیم یا و شما هم یه چیز بدیده الان شما هم توضیح بیستش بهتره من اول خواستم اینو کلی توضیح بی یعنی چه اتفاقی افتاد و سیمون چه چیزی دیدی چه اتفاقی بس خب خواهی نزدیکتر بشینیم که سوال نمیشیم کلا یه توضیح اجمالی ببینم چی بوده است چه دیدی؟ این بنده خدا رو دیدم سی سوقیه چند باری بنده خدا مایی رو یه سری پرونده گرم بیان بریم خونی بنده خدا رو بیشتر توجه چند باری اومد داخل دفتر هر پشت بعدش یه خانمی اومد یه وکیل به هر دلیلی یه روز روزانه خرید یه روز روزانه مثلا یه کار انجام بده یه کاری برای فرستای را ما یه سری نوشته بودیم ولی تو شخصه بعد یه سری دیگه اومد خب تصمیم گیرم تا گوشیم دزدکی برم یه فیلمی چیزی ازش بگیرم اینم مثلا از حساب شد چی بود بچه بودن حقیقتش بعد که من فیلم فکر کنم تا یه پاکت داشتم یا پاکت معلومیه یا در بسته نه در بسته فقط یه پاکت داشتم و بعدم بهش گفت تا بفروشمش و به زنگ میزنم اونا چیزی نه فیلمشون رو دورین یه دیگه فیلم ازش رو دارم الان همراهتونه نگاش کنیم حالا همون سری هم دیگه خانم بود اون ترسیم سی دردسه رو بالا کنچید اصلا یه چند رقم دسترس پا من ناموده که فرار کرده ظرف اصلا نیستش نه جواب گوشی اصلا میگیرم ما که وکیل دادگاهی حالا با خود گفتنی دست به چیز ماشین‌ها نمیشه استناد هم که روی فیلم همان این شخص خواهر شوهرتونه که داری یاد داخل درسته؟ همون شخصی که سند وکالت انتقال دیم به نامش چند بار این شخص بعد از هر بار که ایشون میومد بعدش من راضی کردم هر بارم یه بانه فرستاد بیرون که نفهمید بود او بیاد یه روز برم مثلا چایی بسید بیاد قند بسید بیاد موشی خود رو فیلم دیگه درسته یه موشی ترجمه کردیم رو رفتون برم بیرون رفتون پشت دست خب آره یه مداره چه چیزایی داره بشیده دارستیش هم توضیح دیگه شک کرده که خون و وکیل دستم یه کاسه فیلم فقط با باید نسخش بریزیم سری سی قاضی نیازه فیلمش خوبه نشون که حداقل اینو با هم ارتباط داشتن طبق قانون یه وکیل میتره همزمان هم طرفدار خواهان بود وکیل خواهان بود هم یا با خوانده بریزه سر ایشون از نظر قانونی اصلا جرم انجام داد یه جرم در قانون اصلا جرم انگاری رو بده ایشون جرم کرده یه وکیل فیلمش خوبه نشونی که حداقل به قول گفتنی هم داخل صحبتاشو رد و بدلی بود به نظر شما وقتا این فیلم به دادگاه نشوندید ما
چند روزه فیلم ساختی؟ ما علاوه بر فیلم شکایتی که رو شهادت داغان هم نوشتیم، چون قاضی الان از ایمان خواهد که این فیلم کی گیرو و صحت این فیلم رو باید تایید کنیم، چون الان با توجه به هوش مصنوعی، با توجه به چیزایی که هست فیلم ساختن باید قطعا اگر بیان داده کنی فیلم ساختگیه. بجز اینکه شخصی که فیلم گرفته با گوشی که باش فیلم ضبط و بیان دادگاه و بدن به کارشناس مشخصه بود که این فیلم بله واقعی با این گوشی گرفته و با هوش مصنوعی نیست یا ساخته‌ای نیست و شهادت خوش میخین که ایشون بعد از هر بار که شما مراجعه کردید پشت سرتون اومد و با وکیل الله به قول گفتنی صحبتی کردن یا چیز رد بدنی کردن. حتی با توجه به پرونده‌ای که مخون مطالعه کردم یعنی تبانیشون محرزه، چون اصلا هیچ مدارکی رو پرونده نذاره متاسفانه، یعنی مدارکی شما بشیده هیچ کدوم سر پرونده نذاره، معلومه که با هم تبانی کرد. دو ما باید سریعتر اقدام کنیم ببینیم سند چای شدن انتقالش دان ندان. اگه به نام اون خانم سالیگلی اسمش شدیدی اگه به اسم سالیگل بود که توقیفشی کنیم میتونی انتقالش به اگه به اسم آقا او وکیلیشون کرده بود دردسرمون خیلی بیشتری، چون اون طرف فروخته بودش انتقالش داد بود تا ما بیم بخیم فرایندی بکشی فرآینده یه ذره طولی کشید. البته مشکلی نیست شهادت گواهی که نداری. نه بالاخره آقا در حدی قانون زوی به شما داری هم حالا اگه بحث ثوابش بود ثواب داری کنی هم داری ثوابی کنی بالاخره ایشون این فردی که به ظلم بود. نه ما یکم از وجدان داشتم و بعدم همین چیز داره از دست میده و چند باری با مراجعه که ایشون الان با توجه به کاری که بهش کردن هم بچه‌ش از دست داده خب هم خونه که داخلش میده الان از دست داده مجبور به تخلیه‌اش کنه خب و شما واقعا ببینید در حد یه شخصی به قول گفتنی خوبی کنید که واقعا به این ظلم بود بس هم ثوابی کنین هم اگر به قول گفتنی در ته کار هم ما دیدیم که شما این به قول گفتنی لطفتون بی جبران نیرن ما به هر طوری جبران کنیم که حالا یا اون مدلی که شما از وکیل طلبکاری مالی محکوم شدید که ما از این نمی‌تونیم یا بالاخره لطفتون ما جبران کنیم سیتون دست دادن ما من شکایتی هم که نوشتیم مشخصات شما نوشتیم فقط شما لطف کنین دو روز بعدش این فیلم رو بیاریم بزنین سیدی و روز جلسه دادگاه بیاریم به قاضی تعیین. انشاءالله که ما با این شرایطی که وجود اومده و این فیلم و این شهادت داخل هر چند تا پرونده‌ای که هست 2 تا 3 تا پرونده علیهشون مطرح کردیم همه نمیتونیم محکومشون کنیم. مدارکمون مدارک متقنه، مدارک خوبیه و محکمه پسند مدارکمون به قول گفتنی باید قاضی به نفع ببره. دستتون در نکنه حالا باشه ما آقای خالی هم خواب سر کارش باشه ما مزاحمت هم بودیم یه بالاخره یه چیزی که باید چند مدت لطف کنیم در حق ما و این خانم و این کار به سرانجام برسونیم بیشتر بخاطر بچهش آن یه بچه از مادر جدا کنیم خیلی سخته و هم به ناحق یه بحثش هم بحث خسارات مالی که بی خانم وارد بوده واقعا یه خانم بی سرپرست خیلی سخته اونش بهش سیده بود شون تنها سرپناه تنها با قول گفتنی داراییشونه که خواستن بدونستی همین بچه اما خب با قول گفتنی با فریب با تقلب از این خانم ایسینش رو با قول گفتنی کشینش بالا شما باید کمک ما کنید تا ما هر طوری پرونده رو سرانجام برسونیم چشم هر کاری از دست برمیاد با این کی اون دستگیرش کنیم؟ ما نهایتاً فردا تا پس فردا با توجه به این فیلمی که بیاریم حکم بازداشت کسی توست. فقط یه چیز اگه خواستیم بریم بازداشتش کنیم یا رو ما هم بیام؟ بله قانونا اینطوری حضور داشته باید البته کاری نکنیم که موجب تشویش و درگیری چیزی نباید من کامپاتل بینم چون واقعا زجرم داره چند مشکل نداره شما همون روز من معرفی کنم تشریف بیارید به قول گفتنی حالا از دور از این جوری بود که حالا موجب اخلال چیزی نبود ایراد نداره دستتون در نکنه ما در سلامت ممنون لطف بزرگی به خدا در حق مرسی کنم نه وظیفه همی نه با اختیار داری دستتون در نکنه سنه در نکنه دست در نکنه تشکر کنیم دستتون در نکنه ممنون از لطف خدا ممنون باش
مامان These? Wait a minute. میشه بیا این سنگینه بیف چند تا داشتی؟ چنه؟ آه ها خب حواسم پیزشون کنیم برش تخم ریزشون خیلی ریزشون کنیم همش هم میخوام رسیم نه اسپشال بهتون نستم یه اینو بیا ما تا من ندارم آجی خدا رو دیدم چی داری بکن اینو ریزشون چشم بهتر میشونم یه جابلشون چقدر مایه بیا بریزیم روی دیست با اون کارتون چی؟ نه ایدونو به حلوان که خواهد درست کنم الان به هزار زنامون نمیان رسی کن شو مامان جانم آمات لاینو بپوریم آماتلنم رنگ داره هم به خب ماسلو کن همین حالا باید شوم درست کنی خب باش نه خودش از چی که درست هر چی که درست کنی همین لبابی که در این این چند نفر جای من تو اونو 5 نفر صاف کن 5 تا خون حتما نمی خیلی اینو مشتری نمیاد حتما نمیاد نه تا یه دقیقه درستش کنیم دیر نبود مورد رنگ میدونیم این خود جای نمون این من نمیاد ایگو همون تولیک تا لرزه بزنیم وقت خب چه کنه؟ نه نظره همین نازه برم نه چرا که گناه داشتم میشه دوی مشکل فکر میگی گناه داشت که دیمه چه هست ایگو بی زحمت برن سره تا می نبگیرم چه زنانه کیا؟ آجی زنان؟ حتما نمی ها شاید میده بانده بابا کی بیخونه کاکا من ببینه لینا ماما شلوار تو بپوش بیا بیرون باشه؟ آخوش من گردی یا تکی بیده نه دلان خوش در بالی جخمی نه تکی بید زینب تیزی نبی محمد آوردش قصر اسمان در میمونو سجاد ببرسون چه معمیل یا خورده شو بیا یا خورده سجاد نمرن انیو سجاد مشتبه عمران کرو برم برسون چه معمیلی هم یا خورده بیا کرو نه ماما آجی ببینه داری؟ ها خواهم یه چند تا ببینه ها داریم 4 تا 6 تا بنش یکی چون تو هنوز دارش فهمی چه بخورین خسته نمید دست در نکنه ممنون آجی چه بخاطر یه چند تا بیشتر چه خورمه بیا چه خورمه رو داریم از دو صبره ما فکرم زهرای نازنین نازی خانم یکی هم دارم برند تا الان ما بیا سلفونه بیاری؟ نه یار برای سلفونه بیارم مامانی را دست من غیبت کردن
اگه این عقدست بود مینو عقدست میشه قرآن نیشه میخور مایل اصیل همشون تو یعنی همیشه با هم بخورم نه اگه میتو نیگم بخورش اگه میتو بی نخریش دومه بسته نخریش تو من چهار بند ما نه با کی نه با تو میگه ایتن با تو نه چه بیرو برگشت ایران شخصی نه مندم در برگشت نه مندم تو تو میگه نه این تا ایرو من مرام اینه بیارن چه نه من نشه نمی شما بچینشی اما در کار من دست یه رنگ فقط من دکون پیدکی نکنم پیدکیسته نه آدم پیدکیونه ها فکرمون پیدکی واسه سه تا دونه فکرمون پیدکی فاطمه چند تا ببین؟ فعلا 5 چند سن؟ سیبا سر نیست سیر سر مزارت بعد تا بیشتر خیلی سیر مزارت بعد تا بیشتر خیلی فکر خونه ما هست خواهی گفت بعد تا همون بیشتر نمایی نیست سن مزار هم سنگیرون جلو ببین تابشونه اگر هم اضافه بیدیم سوسی چه نمشهشون هزار؟ انا عالمه چه؟ این ما مثل این نمیه نه نصفشون که 4 نصفشون که بگم رسیدم و گفت تا بخدا اینا که قلب غذا درست کنیم غذا نفعني هیچی نه فاطی نگوش ما سشون با غذا درست کنیم برای ابو ماما بخدا خیلی من چیگیر اما باش درست کنیم حال دیم خدا درست کنیم خدا اصلا این چند تا نوید قول معرفه جل چند تا نکم چاقو باز نکه در دو نه بگو حتی بخواب ببینم بخواب ببینم میام بخواب تو رو خدا بخواب خواهش میکنم بخواب لالای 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 رودام لالای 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 هی گرگ پیر دندونی لالای نخوری خودی دونی ما بزنه لالای لالای دشمن رود بر من مار بزنه اسم کی؟ آره بخواه لا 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 گل گندم نبینم داغ فرزندم کلام الله تو پیرش کن زیارت ها بخواب دیگه ماما یعنی زنم بعد نفسه میاد میزنه بخواب اوی لالای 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 روزم لالای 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 لا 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 لا
خب یه دکان خود داریم. نه یعنی با من یه خود بخونم باید نه تو بیا. بزرگ بیارم؟ ها بابا نیست یخچال ایگون او یخچال اگه که اضافه کنی بکن باش. هر جا خواسته باش باش. یه 5-6 تا اضافه کنم توش. اینا خوردی. باید نه نه بخوام گورش کن تموم بریم نه خب اون عالیه خب دست دارم خدا نه بیا تا اول آقا شروع مشتاق. من کابینه ناشتم خب بتا بنشون بیاره نه ایگون رو سه عوض که ماکارونی نه خواستم تا دیگه برشی گشتن کبریت نیام اینو خواستی داخل می‌کنی؟ خواستم تا دیگهش کنم دیش بیا برو دو شروع کنی کلا و نابه با اجام می‌کنی خوره بیا تا کنیم فاطمه همش هم شدی نیست حالا این تلفن بانجی خوی نیست اینقدر زیاد نازکشون نکنی تو چی بود که جوندار بود زیر دهنشون هم همون کنی رو ولی اون رو که سوری که قدر رو خواست بکنم شنو میبخوام گرجال یه حرفه گیزه شنو نه تو نیتری با ما یکیش پاره یه چند تا درم ای صبح زیر یه خاموش رو یک جا خاموش کن همین با انجونم دست دام سیاه کنه زنم محمد شد ریزم نصف شب ریزم الو جان سرشم بیارم بریش دیدی این چه هست چی چنده؟ چی چنده؟ الو دا توی بریسی من دست من رو برو ولی برو باید برگرد بازی کته مالشی عزیزم برو قربونه برو یکی دستی که لیتر اونجا جو خود بگو بر نویده بگو بری سمیره بدن که من رایمانه دخلی برسه تو جوان ساختنی بود چیکاری هم گویی که جوان ساختنی بودی نمره رو باده زنگه
خالی دیگه خالی ترکیده بده ترکیده صبح نه لستشون براشون چمه بوده میسوسه آله اصلا مراد بوده Şeker cagalerim. Non dren aşağıda. Non ne şartın bırak. صندوق تو بذار بالا جونا حالا یا خب یارمشون درد حالا یا یه دقیقه صبر کن بس یا باز کنم. نه بس نه یه چند تا ده بزرگ هم. خوشم برتام بی. ولش کن نه من میخوام برم دایی Yine bir. بنیامین تو مگه نمی‌بینی؟ Yine bir mesela. Tabii. اللهم صل على محمد Kulu hoş bol. بابا این همون مشگل کارش تهی میال مشگل کارش ناشته بوده ایمای آگردونی که میال خیلی خب دست در نکنه برای به سلامت این دوری نون آورده؟ نه اول کن نونا رو بردم نون یاره حالا تا خوابم بیرون اینو بردم فاطمه بشید بینم پختنشان با پختن ما فرق کنه بگه فاطمه خیلی کنم میرم بسته بهتر بیارم؟ بگیری؟ فاطمه زیش نکنم کن فاطمه خورده اومدی بیاد تا اومدی شیر ها تا چند شب بزنیم نمیشه؟ نمیشه بزنیم؟ زیبا اون چاکر نارو بیاد بابا آدریان با چی خرمی که شده با ساعتم رفت شلونتر از بس که پشتی مغزت رو میبینه یه تشکر بستی
الو قربونت چطور؟ گاری باوری؟ حال نارم سلام سلام شو بده ماما اگر تو اما سیترشی میریزن کورا اترشی که خرابه در من یفتال اینی هست سلام خوش اومدید شما اومدید او هم بگیرید زحمت کشید ایار سبده بیا آجی سینیلت کنیم سینی زرفل بودیم علی بیو درد دارم بیو 5 دقیقه سری خوابی که ما الان اینجا گیری کنم جایی بس میکنیم اصلا گیری سری باشه بچشم علی بالا کیه؟ دیرو خیلی دیرو برو بالا بیا بالا بیا
بیا